الان بیشتر گوشی‌هایی که ما می‌خریم داخل جعبه‌شون دیگه شارژر وجود نداره. آیا واقعا به خاطر کمک به محیط زیست این اتفاق انجام میشه یا اینکه پشت پرده داره اتفاقات دیگه‌ای میفته؟ سلام و ارادت، جان هستم و خیلی خیلی خوش اومدید به این ویدیو. توی این ویدیو قرار در مورد مبحث صحبت بکنیم که چند سالی خیلی داغ شده، خیلی در موردش صحبت میکنم. چرا شرکت‌های بزرگ گوشی‌ها دارن شارژر از داخل جعبه‌های گوشی حذف میکنن، مثل اپل، سامسونگ و بعضا شیائومی و شرکت‌های مثل گوگل و اینا دیگه داخل جعبه‌هاشون ما شارژر نمی‌بینیم. آیا واقعا چیزی که دارن میگن که اینکه داریم به محیط زیست کمک می‌کنیم، به خاطر حفظ محیط زیست این کارو داریم انجام میدیم، درسته یا نه، یا داره اتفاقات دیگه‌ای میفته، دلایل دیگه‌ای داره؟ توی ویدیو کامل قرار در مورد صحبت بکنیم ببینیم چه اتفاقی واقعا داره میفته. پس حتما ادامه ویدیو رو با من همراه باشید. سال 2020 اپل اومد و آیفون‌های سری 12 خودش رو معرفی کرد. آیفون سری 12 که خب گوشی‌هایی بودن که اپل به عنوان جدیدترین گوشی‌هاش معرفی کرده، ولی یه اتفاقی افتاده بود. دیگه داخل جعبه اون گوشی‌ها شارژر وجود نداشت و برای اولین بار بود که این اتفاق توی دنیای اسمارت فون‌ها داشت میافتاد. اتفاقی که خیلی سر زبون‌ها افتاد، مثل بمب صدا کرد و تو همه دنیا پیچید. چیزی که اپل ادعا میکرد به خاطر کمک به محیط زیسته و ما میخوایم از محیط زیست حفاظت بکنیم، چیزی که خیلی از شرکت‌ها باش موافق بودن، حالا بعضیاشون، ولی بعضیشون اومدن کلا اپل رو مسخره کردن مثل سامسونگ و اومدن کلی توی توییتر یا ایکس تیکه انداختن به اپل. اپل ادعا میکرد که آقا ما با این کار میایم و به محیط زیست کمک میکنیم. چطوری؟ اول اینکه خب سالانه کلی شارژر دور ریخته میشه، زباله الکتریکی اصطلاحاً بهش میگن، که واسه محیط زیست ما ضرر داره. گفت که حالا خیلی هم که گوشه جدید میخرن دیگه شارژر دارن و نیازی نیست دیگه ما بهشون بدیم، چون مجبور میشن اون یکی رو حالا بندازن زباله و بندازن آشغالی، دیگه زباله الکتریکی تولید میشه، واسه محیط زیست ضرر داره. دلیل دومش هم اینه که ما با این کار جعبه های گوشی ها رو کوچکتر میکنیم و کانتینرها میتونن گوشی های بیشتری رو حمل بکنن و گوشی‌های بیشتر حمل و نقل ساده‌تر دیگه، و ارتباطی که باعث میشه که حالا به محیط زیست کمتر آسیب برسه، سوختهای فسیلی کمتر تولید بشه. چیزی که ظاهر منطقی بود، ولی پشت پرده خیلی این حرف باور نداشتن، میدونستن که داره اتفاقات دیگه میفته. سامسونگ اول از همه اومد اپل اصلا مسخره کرد و کلی حرف پشتش زد، ولی بعداً هم خودش اومد به این کار انجام داد و سامسونگ هم اومد توی گوشیاش اول از همه پرچمدارهاش شارژر رو حذف کرد و الان دیگه توی بیشتر گوشیاش ما شارژر داخل جعبه گوشی‌ها نمی‌بینیم. شرکت‌ها ادعا کردن که به خاطر کمک به محیط زیست این کار انجام میدن، ولی بیاید واقعیت رو با هم دیگه بررسی بکنیم. کمک به محیط زیست رو میذاریم کنار و می‌بینیم که خب شرکتی مثل اپل و سامسونگ وقتی که شارژر رو داخل جعبه گوشی نندازن، هزینه تولیدشون کمتر میشه که مجبور نیست اونم تو حالا بندازن داخل گوشیشون و اینکه میتونن رو جداگونه بفروشن. مثلا شما گوشی رو میخری و مثلا اون گوشی به نسبت نسل قبلی خودش 5 وات 10 وات سرعت شارژش بیشتر شده و همین اتفاق باعث میشه که کاربر مجبور بشه بره شارژر جدیدتر بخره که بتونه گوشی رو بهتر و سریعتر شارژ بکنه و این داستان موجب میشه که خب اون شرکته هم گوشیشو اونور بفروشه و هم شارژر رو اونور توی بازار اکسسوری و لوازم جانبی موبایل بتونه بفروشه و دو تا پول جدا در بیاره و این از یکی از دلایلش. ولی کلا بازار اکسسوری و لوازم جانبی موبایل بعد از این اتفاقات خیلی داغ‌تر شد. شما علاوه بر این که خب میری اونجا شارژر میخری، کلا وارد اون دنیا میشه، دنیای لوازم جانبی موبایل، دنیایی که خب شما علاوه بر این که شارژر میخری میتونی واسه گوشیت گلاس بخری، میتونی واسه گوشیت حالا قاب بندازی و کلی چیزای دیگه که در کنار اون شارژر میخری و کلا وارد اون دنیای اکسسوری ها میشی و همه اینا واسه شرکت ها میتونه سودهای زیادی داشته باشه. علاوه بر اون خب توی کشورهای مثل ایران کلی شارژر تقلبی ما داریم و باعث میشه گوشی خراب بشه، به گوشی ضربه بزنه و مجبور میشن دوباره گوشی رو عوض بکنه یه دونه دیگه بخرن. همین، یا حتی اصلا گوشی دیگه نه، سال بعد که گوشی میدن بیرون دیگه کاربر بگه این گوشی من داغون شده که دیگه مجبورم عوض بکنم و میاد همون مدلی که جدیدا معرفی شده رو میاد میخره. مثلا آیفون 16 خراب شده، حالا اون قد با شارژر تقلبی شارژش کرده، باتریش درصدش اومده پایین و میاد مجبور میشه که آیفون 17 بخره و باز همین میتونه یک سود باشه واسه شرکت‌هایی مثل اپل و سامسونگ. کمک به محیط زیست خیلی خوبی و خب میتونه خیلی مفید باشه واسه کره زمین، ولی شما واقعا با این کارتون شرکت‌های مثل اپل و سامسونگ
تونستن به محیط زیست کمک بکنن یا نه. شما فرض کنید خب اونا طبق اون دلایلی که خودشون ارائه دادن شارژر رو حذف کردن و گفتن آره ما داریم به محیط زیست کمک میکنیم، ولی اونور شما حساب بکنید خیلی از شرکت‌هایی که اکسسوری موبایل دارن و لوازم جانبی موبایل تولید میکنن بیشتر اومدن شارژر تولید کردن، شارژر بیشتر، تولید بیشتر و انرژی بیشتر رو بازم اونور داره به محیط زیست ضربه وارد میشه. خیلی از کارشناسای حوزه اسمارت فون اومدن و گفتن که آقا این تاثیر خیلی زیادی هم نداره، اونور که داره بیشتر تولید میشه که باز اونور خنثی میکنه این کارو و تاثیرش اونقدرها هم زیاد نیست. پس میتونیم نتیجه بگیریم که صرفا این حذف شارژر توی جعبه‌های گوشی‌ها واسه اینه که سود بیشتری داشته باشن، پول بیشتری در بیارن. از یه جایی به بعد واقعا اگه بخوام صادقانه بگیم کمپانی‌ها و شرکت‌های بزرگ دنیا خیلی اون کاربره واسش مهم نیست، اون پولی که در میاره واسش مهمه. اپل میگه که من یه دونه گوشی دارم آیفون، همه میخرن چون اون تعداد افرادی که داخل کامیونیتی خودش هستن طرفدار اپل هستن سالانه این گوشی خودش جدیدش رو میخرن دیگه. من میگه که آقا گوشی من همه دوست دارن، یه کوچولو ارتقاش میدم ولی میام همون گوشی رو یه کوچولو ارتقا شده تر میام با سود بیشتر میفروشم، بیشتر بتونم ازش سود بگیرم. دیگه من کاربر خودمو دارم، خیلی نیاز نداره به جذب کاربر. شرکتی مثل اپل، سامسونگ اونا دیگه کاربر خودشونو دارن. شما آیفون 16 داره، آیفون 17 بعد هر چقدر بد بیاد در موردش بگه باز میره اون گوشه رو میخره کاربر، چون دیگه طرفدار اون شرکته، با اون شرکت داره گوشی ها رو سال به سال عوض میکنه و کلا عادت کرده به مثلا iOS، بعد عادت کردن به اندروید و سامسونگ و از این اتفاقا پس میاد هزینه هاشو کمتر میکنه با استفاده از این داستانه و حذف شارژر از داخل جعبه هاش. یه شرکتی هم مثل اپل توی حرف زدن کلا تبلیغ کردن به قول معروف و اصطلاحش توی مارکتینگ خیلی خیلی خوبه و یه جوری چیزو تبلیغ میکنه که شما فکر می‌کنید واقعا این چیز خیلی خفن و خوبیه. در حالی که مثلا یه سال دو سال قبل بود که اومد و توی آیپد او اس جدید خودش ماشین حساب اضافه کرد به آیپد ها. قبلا اصلا ماشین حساب نداشتن و اومد اضافه کرد و گفت بله ما ماشین حساب اضافه کردیم. اینجوری هم تبلیغش کرد که انگار واقعا چیز خیلی خفن و فوق العاده رو اومده اضافه کرده. ولی که ماشین حساب دیگه همه گوشی از 10-12 سال قبل ماشین حساب دارن. همین رو بهش میگم مارکتینگ، اپ خیلی خوب بلده این کارو انجام بده. شارژر حذف کرد، یه جوری اینو تبلیغ کرد که واقعا ما چقدر آدمای خوبی هستیم، به محیط زیستمون اهمیت میدیم، در حالی که واقعا اون محیط زیست خیلی واسه اپل مهم نیست. اون حرفی که مردم میزنن و میگن اپل محیط زیست واسش مهمه، واسه اپل مهمه، یکم پیچیده شد. اون حرفی که مردم حالا سر زبونا میفته که میگن بله اپل خیلی شرکت خوبه، چقدر به محیط زیست اهمیت میده، اون اصل کاره و اپل اونو میخواد که داشته باشه، نه صرفا بخواد به محیط زیست کمک بکنه. اون حرف واسش خیلی مهمتره. خیلی از شرکت‌های دیگه مثل سامسونگ، مثل شیائومی هم همیشه پشت دست اپل بازی میکنن توی طراحی، توی سیستم عامل و کلی از این چیزها و همین باعث میشه که این اتفاق بیشتر و بیشتر در جریان باشه، اون حذف شارژرها گسترده تر بشه. یه چیز دیگه هم که هست اینه که گوشی کلا دارن به سمتی میرن که بدون شارژر شارژ بشن، یعنی شارژر بیسیم بشن. بعد از شرکت‌ها چند وقته که خیلی دارن روی شارژر بیسیم کار میکنن. شرکتی که مثل اپل و میاد روی مکسیف روی گوشی خودش راه اندازی میکنه، سیستمی که میتونه گوشی رو بدون کابل شارژ بکنه، به اصطلاح شارژر بیسیم یا وایرلس بهش میگن. چیزی که خیلی دارن شرکت روش کار میکنن. توی ادامه دیگه اصلا چیزی به نام کابل ما نخواهیم داشت. باز حالا به گفته اونم به محیط زیست کمک میکنه، راست میگم کمک میکنه واقعا و توی هزینه اونا هم صرفه جویی میشه و میتونن راحت تر پول به دست بیارن و پول جمع بکنن. شارژر بیسیم هم شما گوشی رو میذاری، اپل داره مکسیف روی گوشی سال به سال داره بهترش میکنه، میذاری خودش بدون سیم شارژ میشه، چیزی که توی آینده احتمالاً خیلی از گوشی‌ها و حتی همه گوشی‌ها به این قابلیت مجهز بشن و دیگه ما شارژر کابل خیلی نداشته باشیم و بیشتر گوشی‌ها با استفاده از وایرلس شارژ بشن. شرکت‌های بزرگ هر سال به دنبال معرفی گوشی‌های جدید، دیوایس‌های جدید هستن که با استفاده از اینا خوب کاربران بیشتری جذب بکنن، درآمد بیشتری به دست بیارن، سود بیشتری به دست بیارن و به خاطر همین درآمد و سود و پولی که قراره به دست بیارن یه سری کارهایی هم میکنن، کارهایی مثل حذف شارژر و حذف ایرپاد از داخل جعبه توسط اپل و کارهایی از این نوع که باعث میشه که از این طریق درآمدشون و سودی که میکنن بیشتر بشه، پول بیشتری به دست بیارن و سهام اون شرکت ها بالا و بالاتر بره. همین سعی کردم خیلی خلاصه در مورد این داستانا صحبت بکنم، ببین اصلا پشت پرده حذف شارژر از داخل جعبه ها چی بوده، به نظر شما چه کار درستیه، موافقش هستید یا اینکه باهاش مخالفید؟ مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد خیلی خوشحالم میکنید کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و واسه دوستاتون هم بفرستید. تا ویدیو بعدی خیلی مخلصم. خدا نگهدار.